تو این ویدیو می‌خوایم در مورد ذخیره کردن اطلاعات روی حافظه خود دستگاه صحبت بکنیم و دیتا رو فقط روی لوکال نگه داریم. یعنی نمی‌خوایم دیتا رو از API بخونیم و یا چیزی رو بفرستیم. فرض کنید که اپلیکیشن قرار آفلاین کار کنه و دیتا قرار روی خود دستگاه نگهداری بشه. روش‌های متفاوتی وجود داره. می‌تونیم از فایل استفاده کنیم، شیرد پرفرنسز استفاده بکنیم و اینکه می‌تونیم از دیتابیس استفاده بکنیم. موضوع این ویدیو میشه استفاده کردن از دیتابیس که در لحظه فعلی ما می‌خوایم از روم استفاده بکنیم، ولی شما می‌تونید از SQL دیلایت یا هر چیز دیگه‌ای هم استفاده بکنید و مفاهیمشون دقیقاً یکی هستش. برای مثال اینجا من توی این صفحه ویدیو که میرم گزینه بوکمارک رو اضافه کردم که به این صورت میتونم ببینمش. الان اگه برگردم باز بوکمارک شده، یکی دیگه‌اش رو که برم هنوز بوکمارک نشده و این اصلا ربطی به API نداره. یعنی من اگه دیوایس رو هم بیام توی حالت آفلاین قرارش بدم میتونم باز از همین قابلیت استفاده بکنم و بازم اپلیکیشن من کار میکنه. حتی اگه من این اپلیکیشن رو ببندم و دوباره هم بازش بکنم این دقیقاً همینجا سیو شده و میتونم ببینمش. حالا بریم ببینیم که چطوری باید این کار رو انجام بدیم. اضافه کردن روم به پروژه اینقدر کار ساده، آسون و سرراستی هست که اصلا شاید ارزش این که بخوایم در موردش ویدیو بسازیم نداره، ولی ما داریم این کار رو توی پروژه فیلم فهم انجام میدیم به خاطر اینکه ما سیستم ماژولار داریم و میخوایم ببینیم که توی این سیستم چطوری دیتابیس رو اضافه بکنیم که بعداً اگه فردا روزی خواستیم به جای روم از SQL دیلایت استفاده بکنیم یا از یه چیز دیگه استفاده بکنیم خیلی راحت بتونیم این کار رو انجام بدیم. در مورد روم نکته‌ای که وجود داره در لحظه فعلی که داریم این ویدیو رو ضبط می‌کنیم نسخه 261 هست و یه سری چیزای جدیدی که اضافه شده مثل گریدل پلاگینی که وجود داره کار برای ما خیلی راحت‌تر کرده و یه سری پارامتر اضافه کردن که اینا خیلی مهمه و به درد بخور هست. از نسخه 26 به بعد کدی که روم تولید میکنه وقتی که شما از انوتیشنش استفاده میکنید میتونید بگید که کد زبان کاتلین باشه که اینجا میتونیم از یه سری از قابلیت‌هایی که توی زبان کاتلین وجود داره هم استفاده بکنیم. بسته به اینکه شما نیاز دارید حتما این گزینه رو فعال بکنید. و نکته دیگه‌ای که باز وجود داره به خاطر اینکه KSP استیبل شده ما برای پیاده سازی داریم از KSP استفاده میکنیم. حالا برگردیم به پروژه و ببینیم که چطوری این کار رو انجام دادیم. داخل پروژه برای اینکه من گفتم من فقط میخوام تغییرات رو بهتون نشون بدم دیگه نمیشینیم از اول همش رو بنویسیم برای اینکه وقتتون گرفته نشه. من تغییراتی که اعمال دادم رو میخوام خیلی سریع بهتون نشون بدم. پس برای اضافه کردنش اتفاقی که افتاده این هست که ما داریم KSP به پروژه اضافه میکنیم و خود روم هم که نسخه 261 داریم اضافه میکنیم. توی قسمت لایبرری ها که شما نیاز دارین روم رو اضافه بکنید، اگر جایی فقط دارید از انوتیشن استفاده میکنید میتونید کامپایلرش رو به اون ماژول خاصتون اضافه بکنید. و در نهایت هم توی قسمت پلاگین ها من هم دارم KSP رو اضافه میکنم و هم دارم روم رو اضافه میکنم. اگه دقت کنید برای قسمت گریدل ها هست که من میخوام از این پلاگین گریدل استفاده بکنم توی اسکریپتم، برای همین توی این قسمت هم اومدم روم رو اضافه کردم. برای اینکه همه چیز جدا باشه و ایزوله باشه مثل همه کاری که توی این پروژه انجام دادیم من اومدم یه دونه ماژول دیتابیس اضافه کردم که این دیتابیس قرار همه چیزی که مربوط به روم هست داخلش باشه و بیرون از این دیتابیس هیچ کسی نمیدونه که من دارم از روم استفاده میکنم. بنابراین همونطور که گفتم شما میتونید راحت تغییرش بدین و از یک دیتابیس سیستم دیگه استفاده بکنید، مثلا از SQL دیلایت استفاده بکنید. و دو تا دونه ماژول هم اضافه کردم که این ساختار پروژه‌مون هست که دیتای بوکمارک هست و دومین بوکمارک هست که بهتون نشون میدم. الان میریم سراغ قسمت آسون و ساده ماجرا که اضافه کردن ماژول دیتابیس هست. باز میگم که توی این قسمت دیتابیس اگه بخوام بهتون نشون بدم اتفاقی که افتاده توی build.gradleش اگر نگاه بکنیم به خاطر اینکه پروژه رو ما ترتمیز کرده بودیم چون که داخل دیتا هستیم من اومدم فقط همین رو اضافه کردم. اینجا من دارم میگم که میخوام از KSP استفاده کنم چون روم بهش نیاز داره برای کد جنریت کردن. اینجا دارم میگم از روم استفاده میکنم و این قسمت هم که برای خود روم هست، یعنی شما میگین که این کامپایلر روم رو به KSP معرفی میکنید. حالا کاری که باید انجام بدم اینی که چند تا پارامتر مهم و یا نکته مهم وجود داره برای استفاده از روم توی اندروید. اول از همه این که شما باید مشخص بکنید چه دیتایی رو میخواید استور بکنید. پس من نیاز دارم که یه انتیتی داشته باشم. الان توی این پروژه من میخوام بگم که یه دونه TMDB ID رو برای من نگه دار و یه دونه ویدیو تایپ. به خاطر چی؟ این به خاطر ساختار TMDB هست. یعنی اینکه TMDB اینجوریه که اگر مثلا به شما میگه ID 125 این 125 اگر فیلم باشه به انتیتی فیلم اشاره میکنه و همین 125 اگر که سریال باشه به انتیتی سریال اشاره میکنه. یعنی اینکه یک کد یک آیدی ممکنه که دو تا مفهوم مختلف داشته باشه. بنابراین ما مجبوریم که این ویدیو تایپ رو نگه داریم. ویدیو تایپ هم اگه یادتون باشه مووی و شو هستش. پس من میخوام یک انتیتی به این سادگی رو نگهداری بکنم توی رومم. نکته‌ای که وجود داره من بهتون پیشنهاد میکنم حتما این کار انجام بدین این هست که برای اینکه این انتیتی رو سیو بکنید حتما
تیبل نیم رو مشخص بکنید. چرا این اتفاق میفته؟ به خاطر اینکه فردا اگه تو پروژهتون به جای بوک مارک تصمیم گرفتین یه اسم دیگه ای بذارین، اون موقع دیتابیستون هم باید مایگریشن انجام بدین و تمام تیبل ها عوض میشه، تمام کدای SQL که نوشتین همشون عوض میشن. بنابراین بهتره که همین اول من بیام و دنیای روم و دیتابیس هم رو از دنیای کدم جدا بکنم با استفاده از این اسمی که دارم اضافه میکنم. پس برای اینکه این دیتا کلاس من قابل سیو شدن توی دیتابیس باشه، من باید یه انوتیشنی اضافه بکنم به اسم انتیتی و یه پرایمری کی هم حتما باید مشخص بکنم که اینجا من این پرایمری کی رو گذاشتم همین TMDB ID. حالا میریم یکم جلوتر. برای اینکه این انتیتی بخوام ازش استفاده بکنم نیاز دارم که یه سری کوئری هم بنویسم. مثلا تو همون صفحه‌ای که داشتم بهتون نشون میدادم، من وقتی که میام داخل این صفحه باید از دیتابیس هم بخونم بگم آیدی این فیلم من چی هست و بیا به من بگو که آیا توی دیتابیس وجود داره یا نه. بنابراین من یک جایی نیاز دارم که تمام این کوئریامو داخلش بنویسم و از این کانونشن داو آخر اسم این انتیتی استفاده میکنیم. مثلا فرض کنید که بوکمارکس داو هم که میدونین سرواژه دیتا اکسس آبجکت هستش. میام داخل اینجا دوباره من یه اینترفیسی تعریف کردم و از این انوتیشن داو دارم استفاده میکنم. روم میفهمه که بره برای من کد جنریت بکنه برای همین دستورات ساده‌ای که مینویسم. به خاطر اینکه اینترفیس هست من فقط میگم که چه کاری میخوام انجام بدم، روم برای من پیاده سازی رو انجام میده. من کاری که میخوام انجام بدم اینه که میخوام بوکمارک اضافه بکنم، بنابراین میام میگم این انتیتی رو اضافه بکن. روم همه زحمتش رو برای من میکشه. میخوام یه چیزی رو دیلیت بکنم، میگم که بیا این رو دیلیتش بکن. روم همه زحمتش رو برای من میکشه. یعنی لازم نیست برای این دوتا من خودم کوئری بنویسم. اگه هر جایی نیاز داشتم کوئری دستی بنویسم، میتونم از این ادساین کوئری استفاده بکنم و دستوری که لازم دارم رو بنویسم. حالا این نکته جالبی که در مورد روم وجود داره اینه که شما میتونید دیتابیس رو ابزرو بکنید، یعنی میتونید تغییرات یک چیز رو مشاهده بکنید و توی اندروید ببینید که چقدر این کار به درد ما میخوره و میخوایم ازش استفاده بکنیم. الان من مثلا میخوام متوجه بشم که آیا این چیزی که بوکمارک کردم توی دیتابیس وجود داره یا نه. من اومدم یه دونه فلو تعریف کردم و میاد این شرط رو همیشه ابزرو میکنه. یعنی اگر این شرط اتفاق بیفته توی اندروید به من خبر میده و من میتونم یک تغییر رو اعمال بکنم. مثل این چیزی که اینجا دارید میبینید، به محض اینکه من این دکمه رو میزنم ببینید همینجا داره تغییر میکنه. الان کدش رو بهتون نشون میدم که چقدر قشنگ و ساده هستش. حالا اون KSP که استفاده میکردم چطوری داره کارش رو انجام میده؟ من وقتی که این ایمپلیمنتیشن رو بزنم ببینید این اومده میگه که من توی فایل، میگه این فایل من داخل فولدر بیلد هست، یعنی این توی پروژه به صورت توی ورژن کنترلت نیست. تمام کوئری که من نیاز دارم مثلا اد بوکمارک ریموو، ببینید برای همشون اینجا کد نوشته. این کدا رو دیگه لازم نیست ما بشینیم بنویسیم و دستور بنویسیم خودمون وصلشیم به دیتابیس. قدیم که روم وجود نداشت همین کارا ما باید دستی انجام میدادیم، ولی الان کارمون در حد همین سه تا خط ساده داره اتفاق میفته. بعد از اینکه اینو مشخص کردیم باید بیایم دیتابیس رو مشخص بکنیم. خب پس من دوباره میام یه دونه ابسترکت کلاس تعریف میکنم، یه اسمی براش میذارم و میگم که از روم دیتابیس ارث ببره و اینجا هم لیست داوهام رو بهش میدم. اینجا ما فقط فعلا یه دونه داریم و نکته مهم اینه که باز این کلاس ابسترکتی که من تعریف کردم معنی پیدا میکنه با این انوتیشنه. برای انوتیشن دیتابیس من دو تا پارامتر خیلی مهم دارم، یکی این که ورژن دیتابیس هست و یکی هم انتیتی هام هست. الان در لحظه فعلی این انتیتی رو دارم، بنابراین فقط هم یه دونه رو بهش دادم و ورژن هم برای این هست که شما بعدن که ورژن های مختلفی اضافه بکنید و یا انتیتی های مختلفی اضافه بکنید ورژن رو باید تغییر بدین، به خاطر اینکه وقتی اپلیکیشنتون میاد بالا از روی این تغییرات ورژن ها میفهمه که باید دیتابیس رو آپدیت بکنه و ساختاری که تغییر کرده رو اعمال بکنه، که اینا دیگه میشه مباحث بعدی که باید در روم باهاش آشنا باشین که احتمالاً میدونید و دارید الان این ویدیو رو میبینید. حالا اگه فرصت شد بعداً بازم در موردش ویدیو میسازیم و صحبت میکنیم. پس برای روم همین سه تا انتیتی خیلی مهمن. یکی انتیتی که میخواد توی دیتابیس سیو بشه، یکی این کوئری هامون دیلیت و آپدیت یا هر چیز دیگه‌ای که هست و یکی هم این فایل دیتابیس. حالا از اینجا به بعد دیگه میشه اندروید بازی و اون کاری که ما توی پروژه فیلم تایم داریم انجام میدیم. من اومدم یه دونه دیتابیس ماژول تعریف کردم و این برای هیلت هم هست. به خاطر اینکه این دیتابیس باید ساخته بشه و برای ساخته شدنش هم من نمیتونم بیام اینجا روی این مثلا ابسترکت کلاس هم بیام اینجا مثلا بگم ادساین اینجکت کانستراکتور، به خاطر اینکه کانستراکتورش یه مدلی هست که داره با حالت خاصی این رو میسازه، باید بیام و پرووایدش بکنم. بنابراین پرووایدش کردم، کانتکست رو دارم بهش میدم و با استفاده از این هلپر فانکشنی که خود روم داره من دارم دیتابیسم رو میسازم. برای ساختنش هم که دیگه خب بلدیم، اینجا یه دونه اسم فایل بهش میدیم و از این کانتکستی که اینجا داره و این کلاسی که هست ما این رو بیلدش میکنیم. کلی پارامتر دیگه هم اینجا هست که اگه خواستیم میتونیم بریم در موردشون بخونیم و ازشون استفاده بکنیم. الان به خاطر اینکه مثال خیلی ساده باشه ما در موردشون صحبت نمی‌کنیم و این یکی رو هم ما به خاطر اینکه می‌خوایم توی ماژول های دیگه‌مون بیایم و از این
داو بوکمارک استفاده بکنیم، این رو اومدیم پروواید کردیم و داریم پاسش میدیم به بیرون. اگه نگاه کنین این اینترنال هست، هیچ کس این رو نمیبینه، ولی این بوکمارکس داویی که داریم اینجا میبینیم این رو از بیرون میبیننش. حالا برای اینکه بخوایم مطمئن بشیم این فیلم تایمر رو نگاه کنید، من اینو اینترنال تعریف کردم، یعنی کسی بیرون نمیبینه که چه دیتابیسی وجود داره، صرفا فقط این اینترفیس رو میبینه. خب این اینترفیسی هست که هر جای کسی میتونه استفاده بکنه و پیاده سازیش هم میتونه توی مدل‌های مختلف متفاوت باشه. حالا بعد از اینکه دیتابیسم رو تعریف کردم، میام بقیه‌اش دیگه برمیگرده به ساختار پروژه فیلم تایم. توی همین قسمت دیتا اگر نگاه بکنید، من اومدم یه دونه اضافه کردم به اسم بوکمارک. توی این بوکمارک میام و از این دیتابیس هم استفاده میکنم و تغییراتی که لازم دارم رو روی این دیتا استراکچری که داره سیو میشه و میخوام تبدیلش بکنم به دیتا استراکچری که توی پروژه‌ام توی قسمت مدل ها داریم انجام میدم و توی دومین ازش استفاده میکنم. بیایم اینجا بهتون نشون بدم. داخل اینجا اگر بیایم مثل سیستمی که قبلا داشتیم، من اومدم یه دونه ریپوزیتوری تعریف کردم که دقیقاً همین چیزایی که میخوام از بیرون دیده بشه رو دارم اینجا تعریفش میکنم. اینجا اگر نگاه بکنید هیچ ارتباط دیگه به روم نداره، در حالی که توی قسمت دیتابیسی که ما داشتیم، اون داویی که داشتیم تعریف میکردیم داره از انوتیشن های روم استفاده میکنه و اینجا فقط روم اینا رو میفهمه و بابتشون یه کاری انجام میده و یه کدی جنریت میکنه. ولی توی این قسمتی که من دارم استفاده میکنم، صرفاً دارم میگم که من چین فانکشن هایی دارم و میخوام اینا رو پیاده سازی بکنی. بقیه‌اش هم که قسمت ایمپلمنتیشن هست. این داویی که اینجا توی روم تعریف کردیم و این تو پاس دادیم و داریم این شکلی ازش استفاده میکنیم. همونطور که میبینید فقط من یه رپر اضافه کردم روی این دیتابیس هم. یه خوبی که داره این هست که بعداً این ریپوزیتوری میتونه بیاد و یه پیاده سازی داشته باشه که این بوکمارک داوی من داره مثلا توسط یک دیتابیس سیستم دیگه ای ساخته میشه، اصلا فرض کنید داره تو مموری نگهداری میشه، ولی من میتونم بیام این شکلی ازش استفاده بکنم و از این ریپوزیتوری استفاده مجدد بکنم. بوکمارک ماژول هم که خب قبلا داشتیم، من فقط دارم اینو به بیرون قابل دسترسش میکنم و اینجا هم باز دقت کنید که این اینترنال تعریف شده. حالا بعد از اینکه این کار رو انجام دادم، میام توی قسمت دومینم نگاه کنم. اینجا هم باز دوره یه بدون بوکمارک دارم و اینجا هم اگر نگاه بکنیم من اومدم 3 تا یوز کیس تعریف کردم، یعنی یوز کیس اضافه کردن رو اضافه کردم، یوز کیس حذف کردن و یوز کیس ابزرو کردن که برای پیاده سازیشون هم مثلا فرض کنید که این برای این هست که ببینیم مثلا بوکمارک شده یا نه، دقیقاً به همون صورتی که قبلا داشتیم، یعنی خیلی راحت. فقط ببینید یه سری کدی که این نوشتیم ولی در عمل چیزای خیلی ساده‌ای هستن. پس همون چیز کوچولویی که من توی دیتابیس داشتم اومدم این لایه‌ها روش اضافه کردم، به خاطر اینکه میخوام از مزیت‌های این سیستم ماژولار هم استفاده بکنم. اگه در مورد این سیستم ماژولار که توی فیلم تایم تعریف کردیم می‌خوایم بدونید، قبلا یه ویدیو در موردش ساختم که این بالا براتون لینکش رو میذارم، توی دیسکریپشن هم هست، میتونید برید ببینید. و در نهایت همه این کارا رو که انجام دادم، نحوه استفادهش ببینیم که چه شکلی میشه. من توی صفحه مووی دیتیل بودم، توی قسمت مووی دیتیل توی فایل اسکرینم و توی ویو مدل یه سری تغییر اتفاق افتاده. اول بیاین توی استیت نگاه بکنین. چیزی که توی استیت تغییر کرده اینه که من اومدم صرفا گفتم که آیا بوکمارک شده یا نه. توی اسکرینم هم که بیام نگاه بکنم، فقط اومدم همین تیکر رو اضافه کردم. یعنی اینجا گفتم که اگر که بوکمارک شده این دکمه رو نشون بده و بگو که بوکمارک هست، و اگر نشدم که این یکی دکمه رو نشون بده. توی آن کلیکش هم که اینجا دارم اد بوکمارک میکنم و اینجا هم که دارم ریموو بوکمارک رو انجام میدم. حالا وقتی که من بیام بالاتر، اگه بخوام اینو پیگیری بکنم ببینم که این داره چه کاری انجام میده، اینجا دارن این دوتا فانکشن توی ویو مدلم رو صدا میزنن. به همین راحتی نگاه کنید، من توی قسمت کانستراکتور این ویو مدلم اومدم این 3 تا یوز کیس هم رو اضافه کردم. یوز کیسایی که اینجا تعریف کرده بودیم که هر کدومشون داشتن یه کاری رو انجام میدادن، اد و دیلیت و ابزرو هست. حالا ببینید تغییرات چقدر کوچیک و جالب هست. من برای اینکه ببینم که این بوکمارک داره میشه یا نه، اومدم این فانکشن رو نوشتم. داخل این دارم این ابزرو بوکمارک رو استفاده میکنم و گفتم هر بار که تغییر کرد بیا استیت بوکمارک شدن رو تغییر بده، و برای اد و ریموو هم که دقیقاً دارم همین کارا رو انجام میدم. حالا وقتی که پروژه رو ران میکنیم دیگه اجراشو همون اول ویدیو دیدین، به همین راحتی داره این کار انجام میشه. یعنی شما حجم تغییراتی که توی این قسمت ویو مدل هم اضافه شده رو ببینید که چقدر کوچیک هست. همش از بابت این هست که ما تونستیم اینجوری ساختار رو ماژولار در بیاریم و همه چیز ترتمیز و مرتب باشه. یعنی شما اینجا هیچ کد پیچیده‌ای نمی‌بینید و کسی که داره اینجا رو میخونه اصلا براش مهم نیست که این تو داره چه اتفاقی میفته، صرفا میدونه که 3 تا یوز کیس داره، حذف و اضافه کردن و ابزرو کردن، و تغییرات هم اینقدر کوچیک هست که خودتون دارید می‌بینید. همین یه تیکه کوچیک اینجا اضافه شده به خاطر اینکه این فانکشنالیتی بوکمارک کردن به پروژهمون
اضافه بشه. حالا میتونیم همین رو اکستندش بکنیم توی بقیه جاهای پروژه هم اضافه بکنیم. یه قابلیتی که الان به پروژه اضافه شده حالتی هست که این دیتای ویدیوها رو به صورت آفلاین میخونه. الان برای مووی اضافه شده که توی ریپوزیتوری میتونید ببینیدش، ولی وقتی میخواستم اون رو توضیح بدم گفتم که شاید خیلی پیچیده بشه، بنابراین از یک مثال ساده بوکمارک شروع کردم، ولی اون رو شما خودتون میتونید توی کد ببینید که الان چطوری اومدیم. میشه گفت یه حالت آفلاین فرستی برای صفحه ویدیو دیتیل اضافه کردیم. اگر که خواستید در مورد آفلاین فرست کلا در مورد اپلیکیشن اطلاعات داشته باشین، بگین که در موردش ویدیو بسازن، توی کامنت ها میتونید به من خبر بدین، یا اینکه توی دیسکورد میتونیم در موردش صحبت بکنیم. امیدوارم که این ویدیو هم براتون مفید بوده باشه. لطفاً ویدیو رو لایک کنید، کانال رو هم سابسکرایب کنید. توی ویدیو بعدی میبینمتون.